رادیو ممنوعه. رادیو ممنوعه. سلام عرض میکنم خدمت تمام مخاطبین عزیز چنل رادیو ممنوعه. امروز اومدیم تا براتون داستان یکی از اعترافات عزیزان رو بگیم. ضمناً این رو بگم که برای حفظ آبروی اشخاص اسمهایی که در داستان گفته میشه با اسمهای حقیقی متفاوته. قبل از اینکه بریم سراغ داستان یادتون نره چنل رو سابسکرایب بکنید و اگر از داستان خوشتون اومد ویدیو رو لایک بکنید و اعترافات خودتون رو میتونید به چنل تلگرام ما که آیدیشو در دیسکریپشن میذارم بفرستید. من زنی میان سال هستم. این داستان مربوط به 10 سال پیش هست. من 6 سال داشتم و مادرم از پدرم جدا شده بود. من 6 سالگی زیر دست زن پدر بودم و زندگی سختی داشتم. تمام عشقم این بود که زودتر ازدواج کنم، چرا که پدرم نمیذاشت مادرم رو ببینم. همیشه برای مادرم سخت گریه میکردم و دوست داشتم هرچه زودتر ازدواج کنم. علت ازدواجم بیشتر رسیدن به مادرم بود، تا اینکه زن پدرم برام یه خواستگاری که 15 سال ازم بزرگتر بود و خیلی هم مذهبی بود پیدا کرد و با همدستی پدرم ازدواج کردم و از کرمانشاه به تهران اومدم. مامانم تهران بود و شوهرم هم تهران بود و وضع مالی شوهرم خوب بود و من از اینکه به مامانم رسیده بودم خیلی خوشحال بودم. شوهرم هم مرد خوبی بود و اخلاق چندانی نداشت و کمی بدبین و مذهبی و خشک بود. من در سن 17 سالگی اولین فرزندم رو به دنیا آوردم و یک دختر ناز بود. مادرم هم ازدواج کرده بود و 4 فرزند داشت و شوهرش هم معتاد شده بود. مامانم زن زیبایی بود و شوهرش هم بسیار مریض احوال بود. 2 سال بعد از ازدواج من شوهر مادرم از دنیا رفت و مادرم مونده بود با یک دنیا مشکلات و درماندگی و 4 فرزند. هم ما خونه نداشتیم و هم مادرم. شوهر من منصور خان یه روز به خونه اومد و گفت نسرین میخوای یه خونه بزرگ بگیرم که مادرت و بچه‌هاش بیان با هم زندگی کنیم؟ من که خب سالها بود از مادرم جدا زندگی میکردم و دور از مادرم بودم رضایت دادم که با مادرم باشم. کمی هم مادرم کمک کرد و مقدار زیادی هم منصور خان گذاشت و با هم زندگی میکردیم. مادرم 2 دختر و 2 پسر داشت و زندگیشون به سختی میگذشت. منصور خان هم هوای زندگیشون رو خیلی داشت. من دارای 3 فرزند دیگه در سالهای متمادی شدم و 4 فرزند داشتم، 2 دختر و 2 پسر. بعد از سالهای بسیار که دیگه بچه‌هام داشتن به سن بلوغ نزدیک می‌شدن، متوجه شدم شوهرم خیلی نسبت به مادرم تعصب و غیرت نشون میده. کمی هوشیار شده بودم ولی به خودم نهیب میزدم. شیطونه میره تو جلم. آخه مگه میشد؟ خلاصه شوهرم روزی به من گفت نسرین میخوام 2 خیابون بالاتر از اینجا خونه بخرم. منم دوست داشتم از این شلوغی و شکی که کرده بودم نجات پیدا کنم. خونه خریدیم و جدا شدیم و برادرم هم رفته بود سر کار و زندگی مادرم سپری میشد. خواهرام هم ازدواج کرده بودن و یک برادر 14 ساله داشتم که اونم مرتب پیش بچهای من بود و با هم دوران بچگیشون رو سر میکردن. پسرم که 16 سالش بود اومد خونه هراسون که مامان بابا رو دیدم برای مامان بزرگ خرید زیادی کرده و رفته خونهشون و من هرچی در میزنم درو باز نمیکنن. پسرم تو عالم بچگیش، منم تو قوی شدن شک به حالت یقین به سر میبردم. کلیدیو که داشتم برداشتم و رفتم به طرف در خونه مادرم. آروم آروم درو باز کردم رفتم تو که دیدم بله چه خبره. میخواستم برم ولی دیدم بازم جای هاشا میذارم. صدا زدم منصور. دیدم صداشون قطع شد. درو هول دادم دیدم خیلی خبره. یه توف کردم و از خونه زدم بیرون. خیلی ناراحت بودم. خدایا چیکار کنم؟ آخه این همون مادری بود که سال براش گریه میکردم. چقدر کمکش کردم. خدایا داشتم دیوونه میشدم. اگه میخواستم آبروشونو ببرم که خب خیلی بد میشد. آخه منصور پدر 4 فرزند منه و خیلی فکرای دیگه. هر وقت حرف میشد که دخترای من میخوان ازدواج کنن شوهرم به شدت مخالفت میکرد و میگفت من اصلا دختر شوهر نمیدم. آره دختر شوهر بدم که تو هم با دامادمون رابطه داشته باشی. دیگه ایشون بدبین فکر میکرد و فکر میکرد همه مثل خودش خیانتکار میشه. با مادرم دیگه حرف نمیزدم و با شوهرم هم قهر کرده بودم. آخه با 4 تا بچه کجا میرفتم؟ نمیشد به کسی بگم، نمیتونستم شکایت کنم. یه روز مادرم رو صدا زدم خیلی گریه کردم که درسته این کاری که شما میکنید رو آینده دخترهای من چه تأثیری داره؟ آخه مادر من این چه حرکت زشتیه؟ مادرم حرفای قشنگی رو در جواب من
نگفت. خیلی تعجب کردم. شوهرم هر وقت بهش میگفتم این کار درستی نیست به شدت کتکم میزد. چی بگم، داستان غم انگیزی بود. من تصمیم گرفتم از همسرم جدا شم و بعد از جدایی دختر اولم ازدواج کرد و خوشبخت نبود. 3 تا بچهای دیگه من هم بی سرانجام موندن. دیگه ترک مادرمو کردم و به خاطر آبروی بچه‌هام به هیچ کس نگفتم که چرا جدا شدم. و الان به مدت 5 ساله که شوهرم از دنیا رفته و مادرم 6 ماه بعد از دنیا رفت. و من از این زندگی چه باید میگفتم که من از هر دوی اینها گذشتم و توکل به خدا کردم و امیدوارم کسی دچار سرنوشت من نشه. رسیدن به فردا برای هیچ کس حتمی نیست. پس به کسانی که دوستشان دارید ابراز عشق کنید. شاید فردا هرگز نیاید.